شود. در این جماعت دهاتی ناحیه دیوشتیج امروز زمین‌ها ثمرناک استفاده گردیده در اساس دستور و سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت و مقامات ناحیه مساحت باغ‌های نو روز از روز وسیع کرده شده زمین‌ها به گردش کشاورزی وارد کرده می‌شوند. ضمن سفر کاری خود رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده از فعالیت کشاورزان جماعت دهاتی یختنی ناحیه دیدن نمود. از جانب مسئولین جمعیت دارای مسئولیتش محدودی حاجی رؤوف در زمین‌های سالها بیکار خوابیده 1.5 هکتار باغ اینتنسیوی بنیاد کرده شده در آن نهال‌های نادری سرحاصل شناخته شده است. بر رئیس ولایت اطلاع داده شد که نهال‌هایی که در این باغ شناخته شده‌اند از دیگر دولت‌ها وارد گردیده به آب و هوا و اقلیم تاجیکستان مناسب میباشند. از روی خصوصیت این نهال‌های قطپست سیب و نوک شفتالو و آلو ثمرناکی بیشتر دارند و در صورت رعایت قاعده‌های اگرتکنیکی نهال‌های شناخته شده از سال اول به حاصلدهی شروع می‌کند. ما من درخواهی شنونده شدیم درخواهی اینتنسیوی کارلک پادوایش همه خیلی پادوای نقص که سالش دور 80 120 سال می رفتگیش درخواهی سیب ناو سیب من سیاه چورنی بریلیان میگوید سیب ایرانی سفید سون شفتالو گیلوس ما هست یک 5 خیل نبود نوک ما هست نوکی ناو همش و همش ناو سورت اون ناو همین سال حاصل میدارد گل کراس. بنیادی باغ نو برابری از خودکنی زمین‌های بیکار خوابیده در استحصال میوه‌های شهردبار و تامین بازار محلی و ولایت با میوه مساعدت می‌کند. زیرا چنین نوهای میوه‌ها تعیناتی صادراتی داشته در بازارهای جهان خریداران زیاد دارد. رئیس ولایت سوخت به عمل خواجگیداران بهای بلند داده شناختن درختان سرحاصل و به صادرات نگرانده شده سیب و نوک را طریق اصول قطرگی در نشیبه‌های این موضع توصیه داد. صاحبکاران وطنی از سیاست آبادکارانه سرور دولت محترم امام علی رحمان پشتیبانی نموده برای سزاوار استقبال گرفتن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان برابر بنیادکاری و سازندگی اینچنین برای استحصال محصولات واردات عوض کننده و قناعت بازارها سهم می‌گذارند. بنیادی فرمی پرنده پروری جمعیت دارای مسئولیتش محدودی حاجی رؤوف در جماعت دهاتی یختن از جانب صاحبکار رسول عظیموف به استحصال گوشت مرغ نگرانده شده من بعد اهالی محل و ولایت را از آن تامین می‌نماید. در ادامه سفر کاری رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده از جریان کارهای سازندگی و بنیادکاری در این فرمی پرنده پروری شناس گردید. چون اطلاع داده شد دادن امتیاز به فعالیت پرنده پروری از جانب حکومت کشور زمینه فراهم آورد که صاحبکاران به رشد ساحه کوشش نمایند. صاحبکاری جوان رسول عظیموف استفاده از امکانات و دستگیری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان دایر بر رشد پرنده پروری فرمی مذکور را بنیاد نموده ایستاده است. عین زمان در کارهای ساختمانی این انشاءات ساختمانچیان محلی به کار جلب گردیدند. تاکید گردید که در زمینه تطبیق هدف چهارم ملی صنعتی کنونی با صورت مملکت و استقبال سزاوار 30 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان بنیاد چنین انشاءات‌های استحصالی جهت رشد ساحه و جایهای نوی کاری زمینه واقعی می‌گذارد. وسعت بخشیدن کارهای بنیادی را رئیس ولایت رجب‌بای احمدزاده به صاحبکار رسول عظیموف سپارش داد. امروز در ناحیه دیوشتیج به زیاد نمودن سرشمار چاروا و استحصال گوشت کشاورزان و صاحبکاران مرا ظاهر می‌کنند. زیرا رشد ساحه چاروداری یکی از راه‌های استوار بلند برداشتن اقتصادیات تاجیکستان میباشد. رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده از رفت کارهای ساختمانی فرمی چاروداری در دهه خشتایر مخلان بازدید نمود. ساختمان فرمی چاروداری از جانب صاحبکار شاموراد شابراتوف برای 50 سر مال کلان شاختار براه مانده شده. با رشد این بعده سایه چاروداری افزون نمودن حجم استحصال محصولات ساحه و در این زمینه جهت مساعدت در تامین امنیت اوضاع‌قواری تکانی جدی میبخشد و یک قطار ساختمانچیان پیشقدم تحفه‌های رئیس ولایت تقدیم کرده شد. ما صاحبکاران امروز سیاست پیشوای ملت را جانبداری میکنیم. برای استحصال گوشت زیاد نمودن سرشمار چاروا این فرما را تشکیل نموده است. تأسیس و بنیاد فرماهای ذات‌پروری من بعد در ناحیه دیوشتیج برای رشد ساحه مساعدت میکند. در خود همین دهه خشتایر مخلانی جماعت دهاتی یختن از جانب صاحبکار حاجی الهام اسلاموف برای 120 سر مال کلان شاختار فرما بنیاد گردیده ایستاده است. رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده ضمن شناسایی بالایی فرمی ذات‌پروری و کارهای سازندگی و بنیادکاری در این انشاءات بیان نمود که چاروداری یک بخش مهمی ساحه کشاورزی به شمار می‌رود و برای رشد این ساحه منفعتناک از جانب دولت و حکومت توجه مخصوص روانه گردیده است. در نقشه است که در فرمه مذکور نوهای بهترین مال گوشتی و ذاتی نگاه بین کرده می شود و 30 نفر ساکنان محلی با جای کار و معاش خوب تامین می گردند. در ناحیه
ба соҳаи чорводорӣ эътибор дода мешавад. дар фермаи мо минбат 200 сар нави галифорд ва 150 сар моли сименталӣ парвариш карда мешавад. ин имкон медиҳад бозори маҳаллӣ бо гӯшт таъмин ва сокинони ин деҳа бо ҷойи кор фаро гирифта шавад. در ناحیه دیوشتیج به سنه 1 اپریل سال جاری 77316 سر مولی کلان شاخدار در تمام شکل خواجگیداری موجود بوده پرورش می‌یابد. در فرمه مذکور بیناهای یاری رسان از قبیل آشخانه، خوابگاه، حجره‌های علاوگی و دیگر شرایط‌های ضروری به کارمندان مهیا کرده می‌شود. ساحه چارواداری منبع اساسی استحصال گوشت، شیر، تخم به حساب رفته. برنامه رشد ساحه چارواداری در جمهوری تاجیکستان برای سال‌های 2018-2022 قبول کرده شده است و ساختمان فرم‌های چارواداری و خوشزادکنی مولی کلان شاخدار در ناحیه دیوشتیج امکانیت می‌دهد که محصولناکی بلند، ساحه رشد، سرشمار زیاد و استحصال گوشت و شیر براه مانده شود. مالها در فرم نور دالیان از شهر روسیه آورده میشد. این نوعهای گریفورد، سیمنتال، مالهای این گریفورد در همین یک روز به 1 کیلو تا 2 کیلو وزن میگیرد. این سیمنتال باشد، این نسل‌های بهتری میتیاد. همچنین در بنیاد انشاءات مذکور استفاده مصالح خوش‌صفت، رعایت قاعده‌های در این سمت پیش بینی شده و اندیشیدن چاره‌ها جهت آباد و زیبا و خرمگردانی نمودن گرد و اطراف فرم چارواداری و تازه نگه داشتن محیط آن سپارش داده شد. بیشتر انشاءات‌های جشنی ناحیه دیوشتیج بخشیده به 30 سالگی استقلالیت دولتی در جماعت دهاتی یختم به نقشه گرفته شده است. در شفت راهی اساسی امروز برای بنیاد باغ صاحبکاران اقدام‌های شایسته را روی دست گرفتند. ایرلی ادریسوف از زمره جوانان وطن دوست است که امروز یک قطار انشاءات خدمت‌رسانی را برای آبادی وطن بنیاد می‌کند. به رئیس ولایت رجب‌بای احمدزاده اطلاع داده شد که کشاورزان جماعت دهاتی یختم در اساس دستور و سپارش‌های اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام الرحمن بیشتر به کشاورزی و استحصال محصولات نیازی مردم سر و کار دارند. برای رئیس ولایت اطلاع داده شد که در زمین‌های خواجگی ایرلی ادریسوف در مساحت 2.5 گکتار باغ بنیاد کرده شده. بادام و چهارمغز، سیب و گیلاس و آلوی سیاه شینانده شده است. مطابق با دورنامه برنامه دولتی باغ و تاکزاری نو در ناحیه دیوشتیج تنها سال 2019 80 گکتار، سال 2020 24 گکتار و سال 2021 85 گکتار باغ نو بنیاد کرده شده است. در دهه خشتایری جماعت یختم برای نگهداری محصولات استحصالی سردخانه ضروریت داشته. امروز آن از جانب ایرلی ادریسوف بنیاد می‌گردد. با بنیاد این انشاءات منبع 400 تن محصولات از جمله میوه و سبزیجات نگهداری می‌شود. عین حال در این انشاءات جشنی ساختمانچیانی محلی فعالیت دارند. رئیس ولایت در روند بنیاد سردخانه و مرکز خدمت‌رسانی استفاده مصالح خوش‌صفت ساختمانی و رعایت قاعده‌های آن را سپارش داد. کنونی ناحیه دیوشتیج سال جاری در مساحت 5853 گکتار کشتی کارتوشکا را در نقشه دارند. از رفت فعالیت کشاورزان در زمین‌های خواجگی دهقانی اورنبگ یعقوبی ناحیه رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده شناس گردیده با دهقانان صحبت صمیمی آورد و در کشتی کارتوشکا در این خواجگی آغاز بخشید. در این منطقه زمین کشاورزان کارتوشکاهای سرحاصل که از فدراسیون روسیه خریداری گردیده است کشت می‌کنند. کارتوشکا الیت نامش لیدر از روسیه وارد کردیم 20 تن حاصل نوکش 500-600 سنتینر میتیاد کارتوشکا تخمین نو صاحب زمین شدیم رحمت به حکومت جمهوری رحمت به جناب عالی کوشش میکنیم حاصل نوکی زیاد کرده بازار را تامین کنیم. باشندگان بیشتری ناحیه مس با کشت و استحصال این نوع محصولات یعنی کارتوشکا بیشتر سر و کار دارند. با نظر داشت احتیاجات استعمالی و صادراتی کارتوشکا در نتیجه تدبیر اندیشه‌های حکومت جمهوری تاجیکستان میدان کشت و حاصلناکی کارتوشکا در قلمرو کشور افزون گردانیده شد. این تدبیر حکومت مملکت در ولایت سوخت از جمله در ناحیه دیوشتیج نیز دستگیری همه طرفه پیدا کرده جهت زیاد نمودن حجم پرورش کارتوشکا تدبیرهای سری وقتی اندیشیده می شود. مطابق به معلومات داده شده سال جاری مساحت کارتوشکا در ناحیه دیوشتیج نسبت سال گذشته 1000 گکتار زیاد کرده شده. دهقانان عزم دارند حاصلناکی را از هر گکتار زیاد نمایند. در نتیجه متشکلانه برای ماندن کارهای کشاورزی عین حال در ناحیه دیوشتیج بیش از 345 گکتار کشت کارتوشکا در جماعت‌های یختم، غزنتلک و شهرک غانچی کشت کرده شد که اساساً تخمی نوهای محلی می باشند.
برای رعایت حتمی قاعده‌های اگراری و زیاد نمودن حجم استحصالات رئیس ولایت سوخت رجب‌آی احمدزاده مسئولین را موظف نمود. برای هوسمند نمودن دهقانان رئیس ولایت به چندی از نفرانی که امروز در صحرا برای استحصال کارتوشکا سهم می‌گذارند تحفه‌ها تقدیم نمود. ناحیه دیوشتیج یکی از منطقه‌های اساسی کشاورزی بوده. حجم استحصال محصولات خواجگی قشلاق سال از سال زیاد کرده می شود. برای رسیدن به این مقصد ضرورت آبی پولیزی حتمی است. امروز در حدود ناحیه لایحه قبور آبگذاری دهنسای قانچی جریان دارد. بر رئیس ولایت دایر به عملی شوی لایحه مذکور اطلاع داده شد که در ناحیه 36161 هکتار زمین موجود بوده. بیش از 12000 هکتار زمین‌های شرطاً آبی در کشت و استحصال محصولات استفاده می‌گردد. سری وقت تامین نمودن کشاورزان با آبی پولیزی امکانیت می‌دهد که حاصل دلخواه یابنده شود. در روند تطبیق لایحه مذکور در مساحت 4.8 کیلومتر قبورها شناخته شده به جماعت شهرک ناحیه آبی پولیزی انتقال داده می‌شود. برای عملی شدن این لایحه 950000 سومانی برای خریداری مصالح پیش‌بینی گردیده از بودجه ولایت رئیس ولایت سوخت 250000 سومانی جدا نمودند. کارهای دیگری لایحه طریق حشر به راه مانده می شود. با قامت افراختن انشاءات‌های گوناگون سیمایی ناحیه دیوشتیج امروز کلاً دیگر می شود. اهل باشندگان ناحیه در حاشیه استقبال سزاوار از 30 سالگی دولتی و در دایره 1300 روز مهنتی ضربدار کارهای آبادانی و ساختمانی را وسعت داده برای پیشرفت همه ساحه‌ها سهم می‌گذارند. ضمن معرفی ساختمان مرکزی خدمت رسانی در مرکزی ناحیه دیوشتیج جماعت شهرک قانچی برای رئیس ولایت رجب‌آی احمدزاده اطلاع داده شد که بینای دو آشانه برای کار و خدمت رسانی پیش بینی گردیده است. در آشانه یکم سیخ قنادی و در آشانه دوم مرکز دوزندگی و هنرمندی تشکیل کرده می شود. همچنین با استفاده عنصرهای معماری ملی در صحن مرکز خدمت رسانی و گرد و اطراف آن شناندن درختان آرایشی و همیشه سبز و نادر توصیه داده شد که این اقدام در سمت زیبا و نظرآور گردیدن انشاءات مساعدت می کند. ضمن سفر کاری خود رئیس ولایت سوخت رجب‌آی احمدزاده به ناحیه دیوشتیج با رفت کارهای بنیاد و ساختمان مکتب در جماعت دهات موجون دهه هزار چشمه شناس گردید. چون اطلاع داده شد مؤسسه تعلیمی مذکور برای مهیا نمودن شرایط مساعد تعلیم و تربیت برای فرزندان ساکنان دهه هزار چشمه پیش بینی گردیده مطابق با لایحه 4 آشانه می باشد. چون اطلاع داده شد انشاءات صاحب معارف از 37 سیمخانه عبارت بوده. تمام شرایط معاصر صاحبی در آن پیش بینی گردیده است. دهه مذکور بیش از 5000 خانواده دارد و بنیاد و منبع به استفاده داده شده چنین یک انشاءات زمانوی و معاصر برای رشد صاحب معارف در منطقه تربیت جوانان در راهی و تندرستی و خویشتن شناسی مساعدت می‌کند. در این انشاءات صاحب معارف امروز ساختمانچانی محلی کار و فعالیت دارند و با معاش خوب تامین هستند. آغاز کار سال 2019 ماه اپریل 8 اپریل شروع شده بود. ماه ایون سال 2021 به اتمام میرسه. عین حال در قسمت سیوم و ورزشگاه کار رفته شده است. پردازهای داخلی بیرون به کار رفته شده است. در این انشاءات حاضر 64 نفر کارگران کار کرده شدند. برای بنیاد مکتب مذکور ما اطمینان گرفتیم که با صفت اعلی پردازش و صفت اعلی کتی سپاریم. برای بنیاد مکتب تحصیلات میانه عمومی رقمی 5 دهه هزار چشمه که منبع برای خوانش 620 خواننده امکانیت پیدا می‌گردد 15 میلیون سومانی مبلغ پیش بینی گردیده است. شکر از وطن میکنیم که در خود همین ناحیه خدا ما کار کرده استادیم. هر وقت معاشان گرفته استادند. ما راضی هستیم از جناب عالی اصلا ماشون مینداریم که در همین شهری که خدا ما کار کرده استادیم. رئیس ولایت سوخت رجب‌آی احمدزاده از دستگیری‌های اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان عاید به ساحه معارف یادآوری کرده به پدرچیان برای اجرای باصفتی کار دستور و سپارش داده استفاده مصالح خوش‌صفتی بنیادی و رعایت همه قاعده‌های ساختمانی را تقاضا نمود. جناب عالی پیشوای ملت محترم پرزیدنت ما امام علی رحمان من مکتب ما با هدیه کردند. من مکتب ساختمانش تمام شده است. کوچه‌های آباد کردیم. من چراغان کنی سر کردیم. کوچه‌ها چراغان میشد. مهان سیاست پیشوای ملت جناب عالی محترم پرزیدنت ما امام علی رحمان سیاستشون آباد درباره آبادانی و تینجی و خاطر جمعی ما همه ما طرفداری میکنیم. امروز اهالی دهه هزار چشمه جماعت دهاتی موجون دست جمعانه سیاست سازنده اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان را جانبداری نموده دههشان را مرحله به مرحله آباد میکنند.
پیشرفت صاحبکاری استحصالی که واردشوی منتظمی انداز به بودجه به حساب می رود و در عین زمان تأسیس چنین کارخانه ها برای زیادشوی جایهای نوی کاری مساعدت می کند در هر منطقه مهم است. یکی از سمت‌های اساسی سیاست اقتصادی حکومت مملکت توسط بنیاد کارخانه های نوی صنعتی هرچی بیشتر استفاده بردن اشیاء خام محلی است. ناحیه دیوشتیج که اساسا ناحیه اگراری می باشد سالهای اخیر بنیاد کارخانه های صنعتی نیز روی به افزایش آورده است. کارگاه آهکبراری در ناحیه دیوشتیج که اقتدار شبانه روزیش 45-50 تن را تشکیل می‌دهد با تشبث جمعیتی دارای مسئولیتش محدود اسپیتامین در موضع گلابادی ناحیه ارضی وجود دارد و محصولات ساختمانی با نام آهک قانچی را استحصال می‌کند. رئیس ولایت سوخت رجب‌آی احمدزاده از رفت فعالیت این کارگاه استحصالی مسائل ساختمان شناس گردید. تو ما همچون برند آهک قانچی کار کرده استادیم در دوام 8 سال اخیر محصولات از کانی قوتی که در نزد کارخانه خودمون هست از اینجا استفاده می‌بریم. زواد ما یکی از زوادهای پیشترین در آسیا میانه میگویم خطا نمی‌کنیم. در تکنولوژی ما از زواد نو بسیار تکنولوژی‌های چینی، روسیه و اینچنین آلمان استفاده برده شده است یک قسمش. چون اطلاع داده شد در این کارخانه محصولات خام وطنی کارکرد و از آن آهک استحصال کرده می شود. مسئولین جمعیتی دارای مسئولیتش محدود اسپیتامین با مقصد وسیع نمودن دایره فعالیت و قانع نمودن طلبات اهالی خط نوی استحصالی را در نقشه دارند که اقتدار کارخانه آهک براری در یک شبانه روز تا به 250 تن برابر کرده می شود. صنعتکاری کشور یکی از هدف‌های بهترین جمهوری به حساب می آورد. برای همین ما الهام نو گرفته از این هدفی جناب عالی زواد نوی آهک‌پزی رو به پیش گرفتیم که اقتدار آن تا 250 تن در یک شبانه روز می رسد. در این زمینه ما حرکت میکنیم که به تمام ولایت، نه تنها ولایت بلکه تمام کشور ما و بیرون از این با صادرات کار نموده سبب این یک معرفی کردن جمهوری ما در دیگر دولت‌ها هم سر کنیم. تشکیل خط نوی استحصال آهک در این کارخانه صنعتی ناحیه دیوشتیج نه تنها برای قانع نمودن طلبات بازار داخلی بلکه صادرات آن به بیرون از تاجیکستان نگرانده شده است، زیرا محصولات استحصال شونده در این کارخانه علاقه در اکثر بازارهای داخلی و خارجی خریداران خویش را پیدا نموده است. امروز در کارگاه ما زیاده از 30 نفر با جای کاری دائمی تامین می باشند. بنیاد زواد نو استحصال آهک امکانیت می دهد که باز تا 40-50 نفر دیگر با جای کاری دائمی 3 محل خوراک گرم و جای خوب تامین باشند. البته استحصال شدن آهک بنیاد شدن زواد نو استحصال آهک برای غنی گرداندن بودجه ناحیه زمینه میگذارد. نقش و سهم کارخانه آهکبراری جمعیتی دارای مسئولیتش محدود اسپیتامین برابر استحصال محصولات بیناکاری همچنین در غنی گرداندن بودجه ناحیه دیوشتیج نظررس ارزیابی می‌گردد. رئیس ولایت سوخت رجب‌آی احمدزاده دایر به هدف‌های سازنده پیشوای ملت محترم امام الرحمن عاید به صنعت کنونی با صورت مملکت یادآوری نموده برابر تشکیل جایهای کاری و استحصال محصولات جهتی آباد نمودن راه‌های این منطقه صاحبکارا هدایت نمود. باید قید نمود که سالهای اخیر با تأسیس بنیاد کارخانه‌های نوی استحصالی یعنی از حساب اقتدارهای نو یکی از ساحه‌های مهم اقتصادیات ساحه صنعت در ولایت سوخت از جمله ناحیه دیوشتیج روی به رشد آورد. تنها در 3 ماه سال سپری شده سال روان در کارخانه‌های صنعتی خدمت‌رسانی و ساختارهای خصوصی ناحیه دیوشتیج به مبلغ 10,841,000 سومانی محصولات صنعتی استحصال گردیده است. ماه شریف رمضان ماهی مبارک به شمار می رود و عیادت و احوالپرسی پیران روزگار دیده از عملهای شایسته این ماه مبارک است. در دایره سفر کاری ولایت به قدر سایه تندرستی کنجایو به دیداربینی فرا گرفته شد. نزاکت کنجایو سالهای طولانی در ساحه طب همچون پزشکی کودکانه فعالیتی باثمر نموده است. نزاکت کنجایو خواهر شاعری بچگانه لطافت کنجایو بوده. این عائله در کتاب و خانه بیشتر روی آوردند. رئیس ولایت سوخت ضمن ملاقات با این بانوان زنده دل عاید به سیاست انسان دوستانه و پیشوای ملت حرف زد.